درود دوستان گرامی. مدل مانتویی که آموزش الگو و نحوه دوخت اونو براتون تهیه کردم در انتخاب پارچه و نحوه چیدمان برش‌های مختلف پارچه میتونه بسیار متنوع باشه و در عین حال تنها چند برش بسیار آسان لازم داره. کافیه 2 برابر قد مانتو پارچه عرض 150 داشته باشین. ابتدا یک قد مانتو پارچه را دولا کرده و از گوشه دولای بسته پارچه 2 تا 3 سانت برای گودی حلقه گردن پشت پایین اومده و به اندازه 7 تا 8 سانت داخل رفته و حلقه گردن پشت را طراحی و قیچی کنید. برای شیب سرشانه حدود 15 سانتی متر از دولای باز پارچه پایین آمده و به گوشه حلقه گردن به صورت خطی اوریب تا مچ مانتو وصل کنید. در پای مانتو به اندازه 1/4 دور باسن به اضافه 10 تا 12 سانتی متر جدا کرده و به خط مچ آستین وصل کنید با خطی اوریب. روی خط آستین در مچ 8 سانت داخل رفته و حلقه مچ را حدود 16 تا 18 سانتی متر در نظر بگیرین و خط مچ را هم رسم کنید. حالا اضافات الگو رو قیچی کنید. برای قسمت جلو از همین الگوی قسمت پشت استفاده می کنید، اما باید حلقه گردن در وسط جلو به اندازه 6 تا 7 سانت گشادتر بشه. همچنین به اندازه 2 سانتی متر به خط وسط جلوی مانتو برای روی همگرد جلوی مانتو اضافه بکنید. در نهایت باید سجاف قسمت جلو رو هم تهیه بکنیم که از سرشانه 4 تا 5 سانتی متر داخل میریم و به پای مانتو که حدود 7 تا 8 سانتی متر داخل رفته ایم وصل میکنیم. حالا سجاف رو باید روی دولای باز پارچه دیگه کپی بکنیم. این هم قسمت جلو و سجاف که روی دولای باز پارچه قرار میگیره. اما به دلخواه خودتون میتونین الگوی پشت مانتو رو در وسط پشت روی دولای بسته یا باز پارچه قرار بدین. موقع دوخت ابتدا سجاف قسمت جلوی مانتو رو بدوزین، سپس تنها دوخت هایی که لازم داریم برای دوخت این مانتو خط سرشانه ها و خط پهلوها هستن که اینها را هم دوخت میزنیم. و پای مانتو و سردست آستین را که تو بذاریم به همین سادگی دوخت مانتو به پایان میرسه. امیدوارم که مورد استفادهتون قرار بگیره. لایک و کامنت های دوستانه هم یادتون باشه.